لس آنجلس شهر شلوغه و بیشتر ایرانی های لس آنجلس هم گرفتارن و کم وقت. اما امروز این فرصت پیش اومد که به دیدن کسی برم که از محبوب ترین هنرمندان ایران محسوب میشه. امروز به دیدن داریوش میرم که به بهانه انتشار آلبوم جدیدش چند ساعتی با هم گپ بزنیم. ببین تمام من شدی، اوج صدای من شدی، بوت منی شکستمت وقتی خدای من شدی. ببین به یک نگاه تو تمام من خراب شد، شکردی با سراب من که قطره قطره آب شد. سلام. با اصلان نازنین من. چطوری عزیز؟ خوب هستی؟ چی شده برا؟ دیگه اومدیم سری بهتون بزنیم، یه گپی بزنیم در مورد آلبوم و ببینیم چیکار میکنیم. خدا رو شکر ما یه آلبوم دادیم، بالاخره تو رو دیدیم. بریم بیرون؟ بریم. یه دقیقه به من اجازه بده، من این پروژه این کامپیوترم رو ببندم، یه کاری داشتم نیمه کاره مونده تمومش کنم. تشریف بیار تو. خب پروژه شما پس هنوز آلبوم جدید داغ نیومده، پروژه بعدی رو شروع کردیم. پروژه بعدی پروژه آهنگ تکه دلوقتي. که برای بنیاد آینه دارم کار میکنم. پیامی است که در واقع برای از طریق بنیاد آینه داریم به هموطنانمون میدیم. چه آهنگه؟ گرگه. برای گرگ‌ها دارم میخونم. هر که با گرگش مدارا میکند، خلق و خوی گرگ پیدا میکند. میدونی هم که گرگ زیاده. بله. خوندینش هنوز یا نه؟ فقط آهنگ خالیه. چند تا وکال گذاشتم، دارم ببینم این حس این آهنگ چجوریه. چه خوندم، یه 7-8 تراک خوندم. خب الان از وقتی که شروع کردین اینجا ضبط کردن چه فرق کرد با استودیو بیرون که ضبط میکنین تا خونه ضبط میکنین؟ فرقش چیه براتون؟ خب حس راحتتری دارم، من راحتتر آرامترم و تمرکزم رو کار بیشتره، تا اینکه یک ترافیک سنگین لس آنجلس رو طی کنم تا به استودیو برسم، معلوم نیست صدا بردار هستم باشه یا نباشه. نتیجتاً این موقعیت رو دارم که تو خونه هر ساعتی دلم میخواد، هر لحظه دلم میخواد، پروژم بازه، میام بیرون یک نفسی تازه میکنم، دوباره میام پشت میکروفون و ادامه میدم. و این نوع فرم رو بسیار دوست دارم و کاش خیلی وقت پیش این کارو کرده بودم. مایل باشی بریم یه چایی بخوریم. بریم؟ ها؟ خب پس با ماشین من بریم. تو مصاحبه معمولا موزیک میخوای گوش بدیم. بله. با ماشین من بریم که موزیک هم داریم تو را گوش بدیم. قبل از انتشار لو نره یه دفعه. ما را از سر بریده نترسون. پس بریم؟ بریم. کمی جا تنگه. یه خونه بزرگتر باید بگیرین شما. خونه بزرگم باشه فرق نمی کنه، دل آدم باید باز بشه. رو به تو سجده می کنم، دری به کعبه باز نیست، بس که طواف کردمت مرا به حج نیاز نیست. وقتی که کاری نداری چیکار میکنی؟ روزا چطوری میگذره؟ وقتی هست اصلا کاری نداشته باشی؟ سوال خوبی کردی. نه، من از صبح که پا میشم در واقع روز خوب و پر انرژی و پرکاری رو برای خودم درست میکنم. اینکه صبح زود پا میشم، یه
ورزشی میکنم. اولین کاری که میکنم بدون توقف هر روز یک ساعت و نیم دو ساعت هم وقتم رو توی باشگاه میگذرونم، بعد میام ببینم قرارام چیه و بیشتر کارام هم توی خونه است. تمام کارم رو متمرکز کردم تو خونه، مگه اینکه چه اتفاقی چه کاری بیاد پیش بیاد که برم بیرون. باشگاه ورزش هم که میرین، ایرانی هم که در لس آنجلس زیاده، آیا راحت هستین تو جامعه؟ مثلا فعال شخصیت شناخته شده ای هستین؟ نه، من با مردم تو مردم زندگی میکنم. اینجا لذت میبرم از اینکه میرم تو باشگاه، دوستای ایرانی خوبی پیدا کردم. همه میان صبح برای اینکه روز خوبی داشته باشن میان ورزش میکنن، نتیجتا میبینمشون، سلام علیک داریم، وقت صرف میکنیم، با هم صحبت کوتاهی داریم، یه دوتا طنزی به هم دیگه میگیم. اینه که بدونی که باقی داری اسمشون رو بدونم باشون دوستم. قلب من از صدای تو که عاشقان کوک شد، تمام پرسه های من کنار تو سلوک شد. عذاب می کشم ولی عذاب من گناه نیست، وقتی شکنجه گر توی شکنجه اشتباه نیست. امروز هم هوا خوب، آفتابی خوب شده. هوای خوبی داره این شهر. سانتا مونیکا هم از شهرهای خیلی قشنگ و خوب لس آنجلس، من خیلی دوستش دارم. منم همینطور، منم خیلی خاطره دارم ازش. اینجا من مدت‌ها زندگی کردم. خیلی شهر قشنگیه. های. های. چی میل دارین شما؟ من موکا، پلیز. موکا، very good. میدیوم موکا. میدیوم موکا، one of our specialties there. I'll just get a tea, please. Tea, okay. Just a black tea. Just a black tea. شکلات‌های زیبا. شکلات ها ضد رژیمیه. ضد رژیمیه؟ دقیقا ضد رژیم هم همشون. ببین چقدر ضد رژیم ما اینجا داریم. من از انگلیس که اومدم، یک سال و نیم تو انگلیس بودم، از ایران که خارج شدم، بعد اولین بار اومدم اینجا، همین شهر، دو تا خیابون پایین تر، شهر زنده ایه، 24 ساعت هست. آب هم که درست بغلش. دقیقا. دریا رو دوست داریم؟ دریا برای من خیلی زیباست، خیلی خوشم میاد دریا. چرا که همیشه مقایسه میکنم دریا رو با زندگی. حالا پس اینجا تموم شد، چایم رو خوردیم، بریم دریا رو زندگی رو تعریف کنم. زندگی رو بریم تعریف کنم. تو فکری؟ ما رو تماشا کن از اینجا. خب 20 سال پیش با عبدی امینی اینجا ما ماها می اومدیم با هم اینجا نشستیم. اون برگشت بود، گذشته ای بودش که یه لحظه رفتم اونجا. یادش بخیر دوست عزیزمون. بله، روح شاد. روح شاد. سراب رد پای تو کجای جاده پیدا شد، کجا دستاتو گم کردم که پایان من اینجا شد.